امام صادق علیه السلام میفرماید وفد الی الحسین وفدون، یه گروهی اومدن پیش ابا عبدالله الحسین، گفتن یا ابن رسول الله، یا ابا عبدالله، یه عده از رفقای ما رفتن پیش معاویه ولی ما اومدیم پیش شما. وفدنا نحن الیک، فرمودن اذن اجیزکم به اکثر مما یجیزهم، خب شما اومدید پیش ما جایزه بیشتر به شما میدیم از اون مقداری که او میخواد به اونها جایزه بده. اینا گفتن جعلنا فداک، ما نیومدیم فدات بشیم، ما نیومدیم چیزی ازت بگیریم، ما به خاطر دینمون، به خاطر تقرب به خدا اومدیم پیشتون. تا اینو گفتن فتعتع رأسه و نکت فی الارض، سرش رو انداخت پایین، شروع کرد با انگشتش رو زمین بازی کردن. رفت تو فکر چی بگم آخه، میدونی من چی گفتی؟ و اطرق طویلا، یه مدت طویلی همینجوری تو فکر، سرشو بلند کرد آقا، فرمود قصیرتون من طویله، یک کمی از حرفهای زیاد بهتون بگم. یعنی امام حسین در مقابل حرف اونا اینقدر حرف داره بزنه، یک کمی از زیاد بهتون بگم، نمی از یمی بهتون بگم. الهی دورت بگردم حسین با اینجور حرف زدنت. بعد سری رو فاش میکنه، با این سر برید سیر و سلوک کنید به سوی حسین. میفرماد من احبنا لم یحبنا لقرابت بیننا و بینه ولا لمعروف اسدیناه الیه، انما احبنا لله و رسوله. کسی که ما رو دوست داشته باشه نه به خاطر اینکه چیزی از ما بهش برسه، این منفعت دنیایی چیزی، نه به خاطر اینکه فامیل با ما رو دوست داشته باشه، مخلص به خاطر خدا و رسول حسین رو دوست داشته باشه. جاء معنا یوم القیامه، روز قیامت با ما میاد اینجوری دوتا انگشتاشو به هم چسبون اینجوری با ما میاد، اینجوری با ما میاد.